حالتون چطوره؟ بچه ها این ویدیو قراره یه ویدیو خیلی متفاوت نسبت به ویدیوهای قبلی کانال من باشه. خب دوستان، من توی این ویدیو قصد دارم که بزرگترین چالش زندگیمو حلش کنم. حالا اون چیه و چجوری؟ این که من هر وقت میخوام برم سفر دغدغه مهدیو دارم. چجوری؟ اینجوری که یا مامانش یا مامانم حتما باشه که مطمئن باشم، خیالم راحت باشه که تا من میرم برمیگردم مهدی از گشنگی تلف نمیشه، زنده میمونه. واسه همین الان دارم میرم برای خونه خرید کنم. بعد پیش خودم گفتم که حالا که دارم خرید میکنم و دیگه همه چی هم تو خونه هست و اینا و هیچ بهونه‌ای وجود نداره که این نیست اون نیست فلان بسار، ازش بخوام که شام امشب مهدی درست کنه. شام امشب و مهدی درست کنه، ببینیم انتخابش چیه، اصلا ریاکشنش چیه، قبول میکنه این کارو بکنه، قبول نمیکنه، نمیدونم، هیچی نمیدونم. شما هم لطفاً تا آخر این ویدیو با من باشید که ببینیم مهدی چی کار میکنه، از پس این چالش چه شکلی برمیاد. بچه‌ها پروسه خرید انجام شد. آقا مهدی پاشنه طلا، دارم میام پیشت. تو فقط زمان ادیت میبینی که این نقشه شوم از قبل کشیده شده بود برای تو. رسیدیم خونه. چقدرم آینه آسانسورمون تمیزه. بعد بریم تو با هم دیگه بهش بگیم چه نقشه‌ای براش داریم. این دوتا بچه‌های من اومدن استقبال. سلام مهدی صحرا، چطوری؟ مهدی یه نقشه‌ای برات دارم. خوب بودی؟ میگم یه نقشه‌ای دارم برات. خب میخوام شام امشب تو درست کنی. لیو به نشانه اعتراض. لیو درست میکنی؟ چی هستم؟ هر چی دلت میخواد، هر چی عشقته، همه چی داریم. هر چی دوست داری میتونی درست کنی. جسی بیا. میخوای چی درست کنی برامون؟ اون در کابینت خب ببند قصد غذای خاصیه تو مناطق کنیا بیشتر. مهدی داشتم به بچه‌ها میگفتم که یکی از بزرگترین چالش‌های من هر وقت میخوام من دماغم جنس جان اینو نگینی میکنی انقدر دوتاش قرار آشپزی کلا با تو باشه. این که نگی خورد کردنه، خورد کردن با آشپزی کار. چقدر صدا تولید می‌کنی؟ اینو اولین باری که من درست کردم. میخوای یه قاشقی برداری که آب نشه؟ میگاه میشه. اون دستش آب میشه. نمیشه که اون با دستش. خیلی خوب. اولین باری که من این غذا رو درست کردم با نصرت دوتایی با هم بودیم. به من گفت یادم بده اینا. بعد اینو یاد نصرت دادم، کارا اونجا شروع کرد، کارو جمع کرد. نگو که اینم مال تو بود. این که دیگه همه میدونن دیگه، یه چیزی گفتم نه. قارچ چون آب میندازه دوستان آخر اضافه کنیم. یعنی اینو الان سرخ کردیم برش داریم؟ آره همینه دونه سرخ. خب ذرت ببینید به میزان کافی زیاد بریزید ذرتو. چی کار کنم؟ اونو خالی کن. چشم قربان. مهدی واقعا قراره شامو تو درست کنه دیگه، پاشو بیا.
مامانم و داداشم همسایه بغلیمون هستن، همیشه هم چترش اینجا بازه. بعد الان چی میخوای؟ الان من دعوت کرد بیا لایک میخوایم بگیریم که آبرون رو ببری. آره میخوایم بهش شام بدم. میزو چیدیم، غذای مهدی همچنان داره اونجا آماده میشه. خب بذار رو 3 آماده این 2 1 کردم به به. مهدی چیکار کردی مهدی؟ کار کردی؟ درشی میخوری جیرو. خوشحالم که فقط نسوزوندیش. اتفاق زیرش تدیکی بشه خیلی خوب. و همین خمیر میذارم زیرش میشه پیتزا. من روز نباشه. گلو ببید نون ماست. مهدی با پیتزا بکنم که نون ماست. آی دختری مامان. والا امتیاز دی اگه بخوام بکنم که بالاخره یه سری از وسایلا با داماد بود، مثلا نوشابه سر سفره که من چندین بارم گفتم شاید خجالت بکشه برو بخره ولی نرفت خریدم. یه امتیاز واسه اون کم میکنم. بوی غذا بوی نامناسبی داشت، یه امتیاز هم واسه اون کم میکنم. طعم غذا خب میتونست بهتر باشه، مثلا به جای نون لواش مثلا میتونست یه خمیر پیتزا زیرش استفاده کنه، مثل پیتزا بود دیگه تقریبا غذا، ولی خب به نظر میتونست بهتر باشه کیفیتش. یعنی من اگه جاش بودم قطعا از خمیر پیتزا زیرش استفاده میکردم. بعد مراسم سرگرم کننده دسر و پیش غذایی هم که نداشت اصلا. با این حساب اگه بخوایم پیش بریم من از 10 به ایشون 2 رو میدم. خیلی خوشمزه بود، خیلی عالی بود، بی‌نظیر بود. من خیلی خوشم اومد. امتیاز 10 میدم از 1 تا 10. توی برنامه خیلی مهم من به ترک دارم میزنم. شاید ترکشون بگیرن. ترک به نظر من رو 4 پیک کمت دارم میکنم. 3 تا شکلات خوردی کافم که میری یه دونه میذاره، ولی بفرمایید اون یکم مونده اونجا. شب تو جردن رفتم یه دونه آب نبات داد مچ بزنم با قهوه. شما سری شکلات میخوری یه دونه آجیلم هست. خنده خانوادگی همتون تو فیلم بودم. صدا نه